سلام. امروز میخوایم با هم یه داستان فوق‌العاده رو کشف کنیم. داستانی که قلعه‌های قفقاز رو به دربار قاجار تو قلب ایران وصل میکنه. این سرگذشت حماسی خاندان جوانشیره و اینکه چطور از حاکم‌های قدرتمند قره‌باغ تبدیل شدن به مهره‌های اصلی دربار ایران. خب همه چی از یه سوال عجیب شروع میشه. چرا یه سری از جاها وسط ایران اسمشون قره‌باغه؟ این یه اتفاق ساده نیست. این یه جور سرنخه، یه رد پا که ما رو میرسونه به یه داستان شگفت‌انگیز از جنگ، قدرت، خیانت و بقا. بیایم با همین سرنخ رو بگیریم و ببینیم به کجا میرسیم. داستان ما وسط یه آشوب بزرگ شروع میشه. اواسط قرن 18 میلادی امپراتوری نادرشاه داره از هم میپاشه و توی این خلأ قدرت یه مرد جاه طلب فرصتش رو پیدا میکنه. این شما و این پناهلی خان جوانشیر. اون کارش رو به عنوان یه افسر ساده تو ارتش بزرگ نادرشاه شروع کرد. اون موقع‌ها هیچ کس فکرش رو هم نمی کرد که این سرباز ساده قراره به زودی پادشاهی خودش رو بسازه. و ببینیم با چه سرعت باور نکردنی این کار رو کرد. به محض اینکه خبر مرگ نادرشاه پیچید، پناهلی خان فرصت رو قاپید. یعنی ببینین فقط تو چند سال از یه فراری تبدیل شد به کسی که قبیله ها رو دور هم جمع کرد، لقب خان گرفت و حکومت خودش رو راه انداخت. یه حرکت فوق‌العاده جسورانه برای به دست گرفتن قدرت. نبوغ استراتژیکش کجا معلوم شد؟ اینجا، قلعه شوشی. یه قلعه ساخت توی جایی که دست هیچ کس بهش نمیرسید. انقدر مستحکم بود که حتی فرمانده‌های قدرتمند قاجار هم نتونستن بگیرنش. این قلعه شد قلب تپنده پادشاهی جدیدش و نماد قدرتش. اما خب ساختن یه پادشاهی یه چیزه، نگه داشتنش یه چیز دیگه. مخصوصا وقتی دو تا امپراتوری غول‌پیکر دارن به مرزات فشار میارن. حالا نوبت نسل بعده و بازی خیلی خیلی خطرناکتر شده. ابراهیم خلیل خان پسرش یه پادشاهی قوی رو به ارث برد، ولی مشکلاتش 10 برابر بود. اون رسما بین 2 تا غول گیر افتاده بود. ایران در حال قدرت گرفتن قاجار از یه طرف و روسیه بیرحم تزاری از طرف دیگه. یه حرکت اشتباه کافی بود تا همه چیز نابود بشه. و اینجوری بود که بندبازی خطرناک شروع شد. از یه طرف به ایران چراغ سبز نشون میداد، حتی دخترش رو هم به عقد شاه قاجار در آورد تا بگه من با شمام. ولی از اون طرف یواشکی با روس‌ها قرارداد می‌بست که هواش رو داشته باشن. داشت 2 تا امپراتوری رو علیه هم بازی میداد به این امید که بتونه اون وسط دوم بیاره. ولی یه جایی یه حقیقت تلخ بهش سیلی زد. فهمید که روس‌ها متحد نمیخوان، برده میخوان. هدف نهاییشون اینه که کل قره‌باغ رو قورت بدن. اونجا بود که وحشت زده خواست برگرده سمت ایران، ولی دیگه خیلی دیر شده بود. و پایان داستانش خیلی سریع و بیرحمانه بود. با خیانت نوه خودش درهای قلعه به روی روس‌ها باز شد. ابراهیم خلیل خان و 31 نفر از اعضای خانواده‌اش قتل عام شدند و به همین راحتی توی یه شب خونین حکومت مستقل خاندان جوانشیر توی قره‌باغ تموم شد برای همیشه. خب با از دست رفتن سرزمینشون این میتونست آخر داستان خاندان جوانشیر باشه، ولی نبود. اتفاقاً این شروع یه داستان شگفت‌انگیز دیگه بود. یه جور تولد دوباره. انگار یه ققنوس از خاکستر بلند شه. وقتی مرزهای جدید کشیده شد و قفقاز رسما افتاد دست روس‌ها، اونایی از خاندان جوانشیر که روی ایران حساب کرده بودن فهمیدن که دیگه جایی اونجا ندارن. برای همین به ایران پناه آوردن، اما این بار نه به عنوان حاکم بلکه به عنوان پناهنده. و چیزی که واقعاً عجیبه اینه که چقدر سریع خودشون رو با شرایط جدید وفق دادن. اینا به جای اینکه گم بشن تو تاریخ، از تجربه و نفوذشون استفاده کردن و خیلی زود توی دربار قاجار شدن همه کاره. یکی شد حاکم کرمان، یکی شد وزیر عدلیه، یکی فرمانده نظامی، یه جور قدرت جدید توی ساختار حکومت ایران برای خودشون درست کردن. خب حالا همه اینا یعنی چی؟ میراثی که از این خانواده به جا مونده غیر از جنگ و سیاست چیه؟ جالبه بدونین که داستانشون روی خود جغرافیای ایران حکم شده. و اینجاست که میرسیم به جواب اون سوال اولمون. اون روستاهایی که اسمشون قره‌باغیه دقیقاً توسط همین خانواده‌های مهاجر ساخته شدن.
اونا اسم خونه از دست رفتهشون رو با خودشون آوردند و توی خاک جدید کاشتند تا همیشه یادشون بمونه از کجا اومدن. و این فقط یه داستان نیست، یه چیز واقعیه که میتونین برین و ببینین. خرابه‌های قلعه یکی از همین خانه‌های جوانشیر هنوز توی ایران، نه توی قفقاز. این یه سند زنده است که نشون میده این خانواده چطور ریشه‌های جدیدی توی ایران دواند و یه آینده جدید ساخت. اما شاید باور نکردنی ترین بخش میراث جوانشیرها نه تو میدان جنگ و سیاست که روی کاغذ و با شعر نوشته شد. چون از دل این همه آشوب، این خانواده یکی از بزرگترین شاعرهای منطقه رو به دنیا معرفی کرد. این شما و این خورشید بانو ناتوان، نوه همون ابراهیم خلیلخانی که همه چیز رو از دست داد. درست وقتی که قدرت سیاسی خانوادش داشت از بین میرفت، اون یه قدرت جدید پیدا کرد، قدرت شعر. اونقدر بزرگ شد که شد یکی از معروفترین شاعرهای زمان خودش و کاری کرد که روح قره‌باغ نه با جنگ که با هنر زنده بمونه. در نهایت داستان خاندان جوانشیر یه داستان فوق‌العاده از قدرت بقا و انعطاف پذیریه. اینکه چطور یه خانواده میتونه یه پادشاهی رو ببازه، به عنوان پناهنده مهاجرت کنه و بعد خودش رو توی یه سرزمین جدید از نو بسازه. و این ما رو با یه سوال بزرگ تنها میذاره. هویت یه خانواده چطور میتونه از دل طوفان‌های تاریخ بگذره، زنده بمونه و حتی تغییر شکل بده؟ ممنون که با ما همراه بودین.